چقدر کوچیک بود هادی کشتیه. رسیدیم ترکیه مثل که اومدیم از جهنم آزاد شدیم اومدیم بهشت. نمیدونستیم تازه داره ما وارد جهنم میشیم. نزدیک 190 نفر 200 نفر توی خونه جمع کرده بودن، همه اینطوری نشسته. اونجا نشسته میخوابیدیم. آقا هرچی قلاب مینداخت بچه‌ها قلابا رو میبریدن، کوپ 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 میبریدن، قلابا میرفتن. در زمزمشو اشکاور انداختن. بچه‌ها اشکاور رو انداختن تو دریا. تیر هوایی میزدن، بچه‌ها نمیترسیدن دیگه. کابین شیشه‌ای بود دو دورش. کابین همه زن و بچه داخلش. شیشه شکست، ابرو پاره میکرد، اینجا رو پاره میکرد، دست پاره میکرد. شیشا با سرعت زده بودن بهشون، به بعد زن و بچهای داخل. اون قایقه که نتونست وارد بشه کشید کنار، رفت دور. خود کشتیه اومد که ما رو غرق بکنه. سال 1404 قبل از انتخابات ما زندگیمون رو فروختیم، ماشینمون رو فروختیم دیگه، هر چی که داشتیم تو خونه فروختیم. اومدیم خونه سمت شهرستان خودمون اندیمشک، از کرج اومدیم اندیمشک و خداحافظی کردیم، ولی جوری کسی نفهمه، فقط داداش کوچولو هم میدونست و باجناق هم و مادر زنم میدونست، دیگه پدر مادر خودم نمیدونست. عرض بزرگ شما که خداحافظی کردیم اومدیم. قبلش پرسجو کردیم که ما با ویزا بریم، خواستیم بریم کانادا. خیلی دوست داشتم کانادا رو. فهمیدم که با بورسیه واسه بچه خیلی سخته، یعنی هرچی ما درآمد داشتیم، هرچی پول جمع کردیم واسه میدادیم برای بچه. بعد والدینم باش میبودن که خبری نبود از پلیس. ما بودن راست شدن از خوشحالی. آقا حرکت کردیم 4 روز و 4 شب ما داخل مسیر بودیم، نمیتونستیم بریم اونجا. خواستیم بریم استرالیا بازم این کار کردیم، بازم دیدیم فایده نشد. رفتیم دفتر خدماتی پیدا کردیم تو کرج. بعد گفت نفری 2000 یورو ازتون میگیرم، یک وقت سفارت واسهتون میگیرم، اگر اون جور شد، اگه سفارتتون جور شد ویزا بهتون دادن، خب خیلی خوب، من بقیه پول میگیرم. اگه جور نشد من فکر کنم اون موقع گفت 10% از پولتون برمیدارم. من حساب کتاب کردم اگه مثلا من نفرم 4 تا 8000 تا بدم 10% مون خیلی میشه، کل پولمون میرفت. ناچار شدیم به یکی از دوستامون که قاچاقی اومده بود سمت آلمان زنگ بزنیم و گفت که هادی قاچاقی نیایید، اگر بیایید پشیمون میشید، یا مرگ یا زندگی. خب رسیدیم به جایی که زنگ بزنیم به قبلش بگم که ما یه دوست داشتیم که با لنچ های قاچاقبر از ترکیه به سمت ایتالیا اومده بود، دوستمون بود. بعد عرضم بزرگ شما که اون به من گفت که نه یا این راه رو که میخوای بری، من مجردی اومدم، در حال مرگ بودیم با زن و بچه، راه رو نه یا خیلی سخته. ما گفتیم که بزنیم دریا دیگه، یا مرگ یا زندگی دیگه، بهتر از این ایران خراب شده الانه. شماره قاچاقبر ازش گرفتم، زنگ زدم بهش، گفتیم ما 4 نفریم. گفت اوکی مشکلی نیست، بلند شید بیایید. گفتیم وضعیت کشتیاتون چطوره؟ ما بخیرمون کشتی بزرگن. گفت کشتیامون اتاق دارن، هر کی برای خودش خانوادگی تو اتاقی داره، میره برای خودش تا ایتالیا برسه. ما هم خب نمیدونستیم، ساده بودیم دیگه، نمیدونستیم قاچاقبرا چطور آدما رو میبرن. آقا دیگه باش طی کردیم، نفری 5000 یورو، بچه‌ها رو نصفه میگرفت، یعنی ما 2 نفر بزرگ و کوچولو 2500 یورو میشه 15000 یورو. رفتیم آقا ترکیه، از فرودگاه امام پرواز کردیم. پرواز که کرد اشکم در اومد، گفتم خداحافظ ایران، آرزوی سلامتی واسه هم بقیه دوستان و همه بقیه. دیگه رفتیم پرواز کردیم رسیدیم ترکیه. تا رسیدیم ترکیه مثل که اومدیم از جهنم آزاد شدیم اومدیم بهشت. نمیدونستیم تازه داره ما وارد جهنم میشیم. زنگ زدیم به قاچاقبره، اینترنت موقع نداشتیم، اینترنت از اون تاکسی داره گرفتیم، زبونم بلد نبودیم، اینترنت از اون تاکسی داره گرفتیم، زنگ زدیم به قاچاقبره، زبان ترکی هم که اصلا بلد نبود. زنگ زدیم با تاکسی داره صحبت کرد، ما رو برد به یک تقریبا یک استانبول تا یه جایی رفتیم، نمیدونم اسمش فعلا فراموش کردم، چنان نمیدونم اسمش یادم رفت. ما رو بردن توی خوابگاهی،
پیاده شدیم 250 لیر دادیم. اون موقع خیلی بود 250 لیر. 500,000 تومان بود فکر کنم. لیر 2000 تومان بود. 250 لیر دادیم پیاده شدیم رفتیم توی یکی مسئلاقمون بردیم تو خوابگاه قاچاقبر. ما به خیال اون خوابگاه خیلی خوب بود. ولی اینطور نبود. زمین موکه، دیوارا همه کپک زده. دیدیم خانواده یه افغانی اونوره، خانواده افغانی اونوره. یه خانواده افغانی اینوره. تقریباً یه 15 نفر بودیم. بعد یواش یواش افراد اضافه میکردن. ما نزدیک 10 ماه تو خوابگاه بودیم. اون 10 ماه رو حداقل فکر کنم 1 ساعت میتونم براتون تعریف کنم که بدبختی‌های ما کشیدیم. من اینجا اومدم شاید آهوی رد بشه تو ویو قشنگ در بیاد که هنوز رد نشده. بعد از اینکه ما اومدیم تو خونه نشستیم گفتن که یه پتو به ما دادن، پتو کثیف. بالش که نداشتیم. بالش اومدیم لباسایی که ما با خودمون آورده بودیم رو کردیم توی یه لباسی، کردیم یه بالش دیگه رو اون ما میخوابیدیم. تا چند وقتی تقریبا فکر کنم تا 2 ماه ما همون روی لباسایی که آورده بودیم کرده بودیم بالش میخوابیدیم. بعد به ما گفتن که آماده بشید که بعد بریم یه جای دیگه. میخوایم یه گیم بزنیم. کسایی که نمیدونن گیم چیه، گیم از محلی که ما میخوایم مثلا قاچاقی حرکت کنیم به سمت دیگه واسه مهاجرت میگن گیم. ببخشید من توپق میذارم. همینطور داره تو مغزم میاد، من دارم تعریف. عرضم حضور شما که دیگه ما اومدیم آقا توی خونه ای فکر کنم یک آشغالدونی بود. نزدیک 190 نفر 200 نفر توی خونه جمع کرده بودن، همه اینطوری نشسته. بعد من با 2 تا بچه‌ام سپان عرفان کوچیک بودن، 9 سال و 11 سالشون بود 2 تاشون. ما رو گفتن برید داخل اون خونه، داخل آشپزخونه بشینید. بعد خانم‌ها بردن توی یه اتاق دیگه پیش خانم‌ها. کلا آقا و خانم‌ها جدا بودن. 1 هفته ما داخل اون آشپزخونه بودیم که منتظر بمونیم که شاید ما رو ببرن. ما که نمی‌دونستیم. ما آماده بودیم برای رفتن. نمی‌دونستیم که ما اصلا داخل اون نیستیم. سیاهی لشکر بودیم. چون افرادی داشتن خودشون می‌بردن. اصلا ما تو فکرش نبودیم که ما رو ببره، چون تازه رسیده بودیم. آقا 1 هفته ما داخل اون آشپزخونه بودیم. آشپزخونه چقدر بود؟ کلا فکر کنم 4 متر بود، فکر کنم 5 متر بود. آشپزخونه کوچیک بود. نزدیک 30 نفر ما اونجا بودیم. داخل 6 متر. 2x3 بود آشپزخونه. 2x3 بود. ما 1 هفته اونجا نشسته میخوابیدیم. غذا چیکار میکردن؟ غذا پول از ما جمع میکردن، میرفتن غذا میخریدن، میومدن به ما میدن، همونجا میخوریم. فقط دشویی میکردیم داخل همون خونه. بیرون حق بیرون رفتن نداشتیم. دیگه من اعتراض کردم، گفتم من بچه‌ها نمیتونن وایسن یه هفته، خسته شدن. تو 3-4 روز اول ما میرفتیم پارک، نمیومدیم تا 3-4 ساعت بیرون نمیومدیم. اینقدر بچه‌ها اذیت شده بودن از این وضعیتی که واسه ما پیش اومده. آقا دیگه بعد از 1 هفته گفتن برگردی سر خوابگاه اولی که بودید. من اعصاب خراب، خسته، کوفته، لاغر. انا عکسایی دارم واسهتون میذارم. الان فیلم دارم داخل اون ویدیو. من اینجا ایستادم یه سمت که هم اگر آوی چیزی رد شد ببینید، هم فیلم‌ها رو بذارم این قسمت که فیلم‌ها رو ببینید. این چند روز خیلی واسه ما سخت گذشت. ما داخل این ترکیه، داخل این 11 ماه که بودیم خیلی گیم زدیم. نزدیک فکر کنم 13 تا گیم زدیم. 13 بار. با 13 بار به گفتن آسونه. یعنی هر 13 بار که گیم زدیم 10 روز یه هفته ما گوشی نداشتیم، تلفن نداشتیم، هیچ چی نداشتیم. مثل فقیر فقرا میرفتیم توی اتاقی مینشستیم تا 1 هفته که ببینیم ما رو میبره یا ما رو نمیبره. این قاچاق برای خیلی عقب بازه. خیلی عقب بازه. یادم یک گیمی زدیم 235 نفر. خیلیه. 235 نفر ما رو خواستن که ببرن لب نقطه کجاست؟ مثلا میتون میگم از خوزستان با 1 تریلی 2 تا تریلی بار میکنن از خوزستان تا تهران. ما میبایستی تو این کامیون مینشستیم، توی سرما، توی گرما مینشستیم، بس صدا در نمیومد، فقط داخل حرکت میتونستیم سر صدا کنیم. اگه ماشین وای میستاد با ساکت. آقا دیگه عرضم بزرگ ما رو 10 ساعت
تقریبا 9 ساعت 10 ساعت بردن. رسیدیم به یه بیابونی بود، نمیدونستیم کجاست دیگه، شب بود. پایین ما رو همه پیاده کردن، تون زود باشید پیاده شدیم. گفتم فقط بودو برید تا مثلا نزدیک خونه که اون تر. اونجا کجا بود؟ زیر کوه که از تو جاده واسه میرفتیم بغل کوه که میرفتیم بالا کوه بالا کوه وای میسادیم، بعد میرفتیم پایین ساحل بود. ما رفتیم اومدیم به بودو رفتیم بالا. عرضم حضورت که رفتیم بالا کوه، اومدیم پایین دیگه. یه قایق سری آماده کرده بودن خودشون، قایق بزرگی، قایق بادی بود، نزدیک 40 نفر داخلش جا میشد. آقا همه رو سوار قایق کرد، همه که نه، مثلا اول بچه‌ها رو بردن، بعد بچه‌ها ما رو که متأسفانه نبردن، اصلا اونجا این پارتی بازی بود، نمیدونم گردن چی بود. و بچه‌ها خودمون رو کولمون سوار قایق می‌کردن. قایق چی تا اینجا تو آب می‌رفتیم، خودمون تا اینجا تو آب. دیگه با هزار زحمت و هزار دردسر و دلواپسی، اصلا اینطور نبود که یواش بری سوار قایق بفرما سوار قایق شو و فلان. مثل وحشی‌ها با سوار می‌شدی، نمیذاشتن که سوار بشی. فقط من تونستم بچه اول بچه دوم میرفتم پایین، خانمم پرت میدم داخل، خودم میموندم تا اینجا تو آب، میدونی. بعد بلند میشدم خودم هول میدادم داخل. اینجا خیس شده بود، اصلا کلا همه خیس. هر گیمی که با کشتی و قایق میخوای بزنید همه خیس میشه. سوار شدیم، 235 نفر سوار قایق شدیم. این قصه خیلی باحاله، بعدم تعریف میکنم. خیلی جذاب بود و خیلی نفسگیر و خیلی دلهره آور بود. ما رو سوار کردن، رفتیم حرکت کردیم تقریبا یه 5 دقیقه حرکت کردیم. آژیر پلیس اومد. ما سوار لنج شده بودیم. لنج هم خیلی داخلش آب بود، یعنی این اولین قایق بود داخل این 13 گیمی که زدم. اولین لنجی بود که دیدم آب، غذا، همه چی داخلش بود. یعنی اینو گذاشته بود که فقط رد بشه که بریم. قسمت نشد. هوا داره سرد میشه، سردم شد. دارم تعریف میکنم. آقا سوار شدیم، آژیر پلیس دریایی اومد. آقا تیر میزد، دو با ترکی میگه وایسید، دور میزد. کاپیتان وای نمیستاد. کاپیتانمون فکر کنم ترکی بود، وای نمیستاد. آقا حرکت کردیم، ساعت تقریبا حرکتمون ساعت 5 صبح بود. حرکت کردیم، پلیس افتاد دنبالمون. آقا دیگه یواشاش که رفتیم دیدیم هوا داره روشن میشه. اون یه دونه گشت دریایی شد 4 تا گشت دریایی تندرو. دنبال چی؟ لنج. 235 نفر آدم، زن، بچه داخل اون لنج بود. ما داشتیم میرفتیم 4 تا پشت سرمون، یکی میومد دور میزد، دور کشتی ما، روی لنج ما دور میزد که لنج ما حرکت نکنه. دور میزد، همینطور دور میزد. بعد یکی او که دور میزد نمیذاشت که لنج ما حرکت کنه. بعد یکی قلاب مینداخت، یکی از جلو وای میستاد. اون لنج سنگی بود، نمیستاد، گاز میگرفت حرکت میکرد. یواش میرفت ولی قدرت داشت. خیلی بالا. بعد آقا هرچی قلاب مینداخت بچه‌ها قلابا رو میبریدن، کوپ میبریدن، قلابا میرفتن. بعد افغانا بودن، بعد بچه‌ها ایران بودن، کرد داشتیم، خیلی دمشون گرم، شجاع بودن. قایق تون رو میزد پشت کشتی ما، یکیشون زد پشت کشتی ما دور تا دور کشتی آهن بود، یه میلای اینقدر کلفتی داشت. آقا میزنه پشت کشتی، یکی از قایقاشو میشکنه، فایبرگلاس بود دیگه، بغلش میشکنه. اینه که داره تعریف میکنم، این گریز و فرار و اینا 8 ساعت طول میکشه. 8 ساعت کم نیست. 4 تا ماشین، چی میگم ماشین 4 تا کشتی مرزبانی و اینا پشت سر ما باشه. آقا تو این گیری ویری که قلاب و دور زدن و اینا نتونستن ما رو بگیرن. اون قایق که شکست، اون کشتی تندرو، چی میگن، اون قایق تندروشون که یکیشون شکست، 2 تا باش برگشت، یعنی یه دونه موند. بعد تقریبا فاصله مثلا از اینجا تا اونجا 50 متر فاصله داشت با ما. اون قایق 50 متر فاصله. از دور برای ما آب پرت میداد، بچه‌ها تشنه‌شون بود دیگه، آب پرت میداد، غذا خوراکی پرت میداد. ما خوشحال بودیم، گفتیم خدا رو شکر ما رو آزاد گذاشتن که بریم دیگه، بریم سمت یونان.
داشتیم از چنانکاله میومدیم سمت یونان پایین یونان دور بزنیم بریم سمت ایتالیا. همه خوشحال و خندان دست میزدن، خیلی شادی میکردیم. یادش بخیر اون لحظه هم میگفت وایسید داره یه کشتی بزرگ داره میاد، ما باور نمیکردیم. آقا بعد از تقریبا 20 دقیقه نیم ساعت که هم میگفت وایسید، نیم ساعت بعدش دیدیم یک آقای از دور یه نقطه‌ای داره میاد نزدیکتر. آقا اون چی بود؟ لنچ جنگی بود، از اون که زده هوایی و همه چی داره. بزرگ بود، خیلی بزرگ بود. ما دربارش مثلا ما اون کشتی اینقدر بود، ما اینقدر بودیم در مورد. آقا اومد اول با بلنگو هشدار داد، به کاپیتان میگفت کاپیتان، به ترکی میگفت وایسا فلان. آقا کاپیتان وای نمیسا، ترک بود دیگه، میترسید از ترکا، خودشون میترسید، میدونستن چه آدمایی. نه ایستاد. 2 تا آب پاش داشت که این ور کشتی باش، یکی این ور کشتی. آب پاش که آب میفرستاد اینقدر کلفتیش بود، اینقدر کلفتی بود، مثلا از 100 متری 200 متری آب که پرت میداد، همینطور که میزد به بچه‌ها پرتشون میداد. اصلا چیز عجیب بود، وحشتناک بود. شانس آوردیم بچه‌ها که بالای این عرشه بودن میله داشت میگرفتیم، میموندیم میگفتیم زن بچه بامونه. اصلا 2 ساعت آب به ما گرفتن. سردم شد، داره تعریف میکنم، خیلی سردم شد از ترس. بعد این بچه‌ها گفتن بیا با زن بچه برید بالا، شاید دلشون بسوزه مثلا بذارن ما بریم. آقا بعد ما اومدیم بالا با زن بچه‌ها صبحانه فان کوچیک بودن، 9 11 سالشون بود. خانم آوردیم بالا، میگفتیم بچه، اوی که بچه‌شو بلند میکرد، بچه اصلا یعنی رحم تو دلشون نبود اصلا. آب میگرفتن به ما، آب گرفتن تو کابین، یعنی شانس از ما رد شد، گرفت به کابین شیشه‌ای بود، 2 تا دورش کابین، همه زن بچه داخلش، شیشه شکست، ابرو پاره میکرد، اینجا رو پاره میکرد، دست پاره میکرد، شیشا با سرعت زده بودن بهشون، به بعد زن بچهای داخل. دیگه عرض حضور شما که 2 ساعت آب به ما گرفتن، خستتون نکنم. 2 ساعت آب گرفتن، دیدن فایده نداره. با جرثقیلشون یک قایق تندرو آوردن، 5 نفر از اون تفنگچی‌ها و اینا گرفتن انداختن داخل اون قایقه. 5 نفر سوار کردن، آوردن پایین تو دریا، آب قطع کردن. قایق میومد تیر هوایی، قایق تندروی بود، هی دور میزد که مثلا کاپیتان رو با تیر بزنه که وایسه. کاپیتان هم قایم شده بود که نزننش، حرکت میکرد. اومدن جفت کردن به لنچ ما، اون قایق تندروی کوچیک بود دیگه، اومد جفت کردن ما. افغانی‌ها گفتن که بیا چیکار کنیم؟ بیایید این آبایی که دست ما بندازیم تو قایق تندروه که قایق نتونه بیاد که ما رو بگیره. آقا خب اونم دل شیر داشتن دیگه، واقعا دمشون گرم. آب 20 لیتری مینداختن سر اون قایقه که نیاد، مینداختن کنار که نیاد. آبا رو همه انداختن داخل داخل دریا. بعد اون قایقه که نتونست وارد بشه کشید کنار، رفت دور. خود کشتیه اومد که ما رو غرق بکنه. اصلا وحشتناک بود، مثل فیل و موش بودیم ما در مقابل اون کشتیه با اون قایق لنچی که ما داشتیم. به سرعت اومد، یه ایطوری کرد، اصلا چیز عجیب بود. یه ایطوری کرد قایق ما، لنچ ما ایطوری شد، اینطور رفت که چپ بشه، ایطوری کرد. یه بار دیگه اومد که بزنه به ما، کاپیتان موتور بعض کرد، ایستاد، لنچه ایستاد. آقا چشمتون روز بعد نبینه. آقا مثل که زندانی سیاسی گرفتن، زندانی قاتلی گرفتن. آقا اومدن تو قایقه، اومدن تو لنچ ما. چقدر بد رفتار، نمیذاشتن آب بخوریم، نمیذاشتن مثلا برندشی، خیلی. یعنی ما 8 ساعت تعقیبمون کردن از چنانکاله. از تو نقشه بزنید، شاید نقشه رو بذاشتم بغل ببینید. از چنانکاله ما رو آوردن تا پایین ترکیه، یعنی ما خودمون در تعقیب بودیم تا پایین ترکیه. بعد 8 ساعت تعقیب ما رو کردن، 8 ساعت ما رو تعقیب کردن.
تو 8 ساعت که ما رو گرفتن 5 ساعت ما برگشتیم سمت ترکیه. یعنی از چنانکاله اومدیم پایین، اومدن کنار، ما اومدیم جنوب ترکیه. ما رو 5 ساعت برگردوندن. یعنی داخل این 8 ساعت هیچ کس حالش بد نشد. حالا تهوع نگرفت، چون تو کشتی تو قایق هرچی هست حالا تهوع میگیره کسایی که واسه شون سخته دریازده میشن. ما قرص میخوریم، قرص ضد تهوع میخوریم. دیگه ما رو برگردوندن 5 ساعت. اینقدر تون ما رو بردن که همه حالشون بد شد. یعنی اون لنچه وحشتناک کثیف شده بود، اصلا وحشتناک، اصلا نمیخوام بگم پشت دوربین، خیلی بد شده بود. دیگه ما رو بردن اونجا. 3 روز ما داخل یک کمپی بودیم. عکس دارم میذارم اینجا میبینیدش. 3 روز اونجا بودیم. ما رو بردن لب ساحل. اینجا رو گوش بدید، خیلی جالبه. ما رو بردن لب ساحل، مثل یک 230 نفر آدم بودیم. عکسش دارم باز میذارم اینجا. اونجا رفتیم، اونجا 230 نفر بودیم. ما رو بردن اونجا، نه آبی به ما میدادن، نه بیسکویتی، هیچ نمیدادن. سرباز دور تا دور ایستاده بود. دیدیم یه چند تا ماشین از صلیب سرخ اومد. بعد همه اونا که مثل سگ بودن بلا نسبت همه خوش اخلاق شدن. ترکی با میگفتم بویرون بفرمایید این بیسکویت، این آب، همه بچه‌ها. اول اومد سراغ بچه‌ها. تو عکس الان که ببینید خانمم گرما، تو عکس که الان میبینید خانمم دریازده شده بود، دراز کشیده. ما کوچیک بودیم دیگه، معلومه. به ما بیسکویت دادن، آب دادن. صلیب سرخ که رفت، آقا دیگه از دوباره رسید شدن، مثل سگ شدن. ما را 2 ساعت لب سال نگه داشتن. لباسا خیس، همه خیس، هیچی نداشتیم، همه لباسا همه خیس. یک کلوپ پوشی داشتیم، چند تا پلاستیک پیچ کرده بودیم که مثلا خیس نشه، مثلا بریم ایتالیا استفاده کنیم. ما رو بردن داخل یه جنگلی. از ساعت 9 شب یکی میبردن، اثر انگشت میگرفتن، یکی. ما کی نوبتمون شد؟ ساعت 7 صبح. 9 شب کجا، 7 صبح کجا. ما داشتیم یخ میزنیم، لباسا همه خیس. دیگه هرچه التماس میکردیم فایده نداشت. دیگه ما گفتیم نگیم. کلوپ پشت هم پشت سرم بودن. رفتیم اونجا، پلاستیک برداشتیم، داشتیم یخ میزدیم. این لباسا خیس، بچه‌ها داشتن گریه میکردن از سرما. فقط تونستم 2 تا پلاستیک بیارم، این پلاستیک بزرگا، زباله بزرگ، پاره کردم، بچه‌ها رو کردم داخلش، خودمون رفتیم داخل یکی از اونا. گرم شدیم که خوابیدیم تا ساعت، در من نخوابیدیم ولی خب سگ لرز می‌زدیم. ساعت 7 نوبتمون شد، رفتیم از سرنگاش دادیم. ما اون موقع اسم افغانی میدادیم، اسم ایرانی اگه میدادیم دیپورت می‌کردن. اسم افغانی میدادیم. از سرنگاش گرفتن، گفتن برید داخل اون کمپ. رفتیم داخل کمپ. 3 روز و 3 شب ما داخل اون کمپ بودیم. اونجا خیلی خواهر برادر افغان پیدا کردیم. گفتن چون مجرد افغان بودن میبردن تو کمپ دیپورتیا. مجردا رو میبردن، متعلا رو نمیبردن. ما خیلی اونجا برادر پیدا کردم، پسر خاله پیدا کردم، دختر خاله پیدا کردم، خیلی‌ها. دیگه بگذاریم. بعد از 3 روز ما رو آزاد کردیم دیگه. از جنوب ترکیه ما اومدیم تا خونه قاچاقبر. یه روز هم تو مسیر بودیم. باز همه پولا رو خودمون میدادیم. یعنی یک هفته ما تو خونه بودیم، تو خوابگاه بودیم. 10 ساعت تو کامیونه بودیم. 8 ساعت داخل اون لنچه بودیم. 5 ساعت برگشتیم. یه تقریبا نصف شبی هم داخل جنگل بودیم. 3 روز هم داخل اسمش چیه؟ داخل اون کمپ بودیم. یعنی خواب داخل این 4-5 روز خواب شاید 1 روز خوابیده بودیم. داخل 4-5 روز 1 روز خوابیده بودیم. تو نمیشد بخوابی. خیلی بد بود، خیلی. یعنی واقعا هر کی میخواد مهاجرت کنه قاچاق، یا مرگ یا مرگ یا زندگی. خیلی سخته، واقعا مهاجرت خیلی سخته. دیگه هیچ. این اولین گیم ما بود. الان اینجا من نوشتم این چیزا رو. این اولین گیم ما بود، متاسفانه که شکست خوردیم. یه گیم دیگه زدیم، رفتیم. هر گیمی که دارم براتون تعریف کنم، 1 هفته ما بدون گوشی و بدون همه چی هستیم. یعنی نشسته همینطوری، اون تکرار نمی‌کنم دیگه بهتون میگم 1 هفته کجا نشستیم و اینا. آقا 1 هفته خواب و زندگی داخلش نیست، گوشی، اینترنت هیچی نداری و غذا بیرون می‌خوری. یه گیم دیگه زدیم، یه کامیون آدم پر کرد،
زن بچه ها رو کردن تو مینیبوس. مینیبوس دلموش بود دیگه. دلموش به این مینیبوس کوچولو میگن دلموش داخل ترکیه. دلموش چقدر 12 نفر نشسته جا میگیره. 12 نفر نشسته. بعد طبعا یه 5 6 نفر هم تو سر پا وای میسن. این اتوبوس کوچولو رو، این مینیبوس کوچولو رو نزدیک 30 خورده آدم بار کرده بود. یعنی هر صندلی، مثلا من خانواده‌ام یه صندلی دوتا گرفتیم، دوتا بچه بغلم، همه اینطوری. بعد آدمام کش کرده سر ما، یعنی اصلا جا نبود، یعنی وحشتناک بود. این مینیبوس زنگ میزد به قاچاقبره که پول برای من بیشتر بده، پول به من بیشتر بده که من اینا رو ببرم تو سر نقطه. نقطه کجاست؟ مثلا 8 ساعت 7 ساعت واسه میرفت دیگه. بعد بیچاره سر بالای سر پایین، ترکیه همش کوه کمر. آقا دیگه با قاچاقبره این نشد. سر معامله چی بود داد و بیداد میگم، گفت خیلی سنگینه. یه قاچاقبر میگفت زیاد بهت میدم پول، میگم نه اصلا نمیتونه بره. ماشین که رد میشد کفش میخورد به از پشت میخورد به زمین. آقا دیگه حرکت کرد. آقا یه 45 حرکت کرد، ما رو برد از بیرون استانبول، بردمون توی باغ ایتو چیزی منطقه تو جنگل ایتوری. از تو جاده خاکی برد، ما رو پیاده کرد. آقا 3 روز ما توی جنگل مثل همین 3 روز خوابیده بودیم. 3 روز. منم یه جای پیدا کردم بین 2 تا درخت، یه علف هرزا بودن، یه دیواری درست کردم، خوابیدیم کف. باد میومد، باد سرد میومد، شب بود. بعد تو نگو یه سوراخ ماری بالا سرمونه، یه سوراخ موش بود یا مار بود نمیدونم، بالاخره چی بود. ما 3 روز اونجا بودیم. آقا بعد 3 روز دیدیم خبری نیست. آقا دیگه بچه‌ها خسته شده، ما خودمون میترسیدیم دیگه شب اونجا بخوابیم. بود من پلیس میام ما رو میگیره. گفت خودتون بلند شید برگردید به سمت خوابگاه. اون خونه آشغالیاشو میگفتن خوابگاه. دیگه آقا ما حرکت کردیم با یک تاکسی کرایه کردیم. اون موقع 1500 لیره از ما گرفت تا ما رو برد استانبول. لباسا کثیف، مثل گدا، مثل کارتون خواب شده بودیم. یعنی هرچی ما رو خودمون میشستیم کثیفی از ما بدنمون نمیرفت. تو بیابون کارمون انجام میدادیم. عرضم حضور شما که اون گروه که با کامیون رفته بود اونام از ما بدتر، چون ما اون قاچاقبره حرکت نمیکنه. مثلا این 30 نفر، اون 40 نفر که تو اون مینیبوس بودن، 40 تا 5000 یورو حساب کن دیگه. چقدر میشه؟ اونا بدبختا رو با کامیون 90 نفر گذاشته بود تو جنگل. 1 هفته ما ازشون خبر نداشتیم. شایعه درآمد که اونا رسیدن ایتالیا، ما گریه و اینا. بعد از 1 هفته دیدن گوشیاش روشن شدن، گفتم ای رسید ایتالیا با خوشحالی و اینا. ما از این من ناراحت که نرفتیم، از این من خوشحال که دوستامون رفتن. آقا بعد از 1 هفته که زنگ زد گفت نه با ما ترکیه، ما 1 هفته نون گوجه میخوردیم و اینا. فقط مثلا 1 روز یه نون بهشون میداد با 1 گوجه، 1 روز واسه رد سر میکردن، غذا نداشتن که. 1 هفته تو جنگل خوابیده بودن اونا هم. خیلی بد، اصلا قاچاق خیلی بده، لعنت به قاچاق. این تازه دومین بارش بود. یه گیم دیگه زدیم، همون گیم اولی که 235 نفر داشتیم میرفتیم، پلیس ما رو گرفت. آقا رفتیم اونجا، زمستون بود. آقا کامیونو که بار میکرد دندقب داشت میومد که ما رو از عقب پیاده کنه، تا عقبش گیر میکنه داخل گل. گلولای. یکی از اون ماشین رد میشد، ترک بود، با ویدیو فیلم گرفت. آره فلان فلان اینا. ما فرار کردیم رفتیم تو جنگل، رفتیم تو بالای کوه که گفتم اون 235 نفر بالای کوه رفتیم. بعد اومدیم پایین، رفتیم بالا کوه، دیدیم پلیس اومد گفت همتون برید تو جای پیدا کنید قایم شید. ما پلاستیک داشتیم، رفتیم تو پلاستیکا خوابیدیم. بعد پلیس با نور قویا، چراغ قویا اومد بالا کوه. گفت چی کار میکنید اینجا؟ به ترکی گفت چی کار میکنید اینجا؟ بعد ما گفتیم اومدیم پیکنیک. گفت پیکنیک؟ بلند شو ببینم. آقا بلندمون کرد. اونجا 160 نفر بودیم فکر کنم، 100 خورده بود، نمیدونم چند نفر بودیم. همه رو مثل فقیر فقرا بردیم پایین. منو که بلند کرد همه حتی سوراخ‌سان با بلند مثل زامبی بودیم اون موقع. بلند شدیم اومدیم پایین دیگه. پلیس اومد تقریبا یه 6 7 تا این مینیبوس ها آورده بود، همه رو کرد داخل اتوبوس مینیبوس. ما حرکت کردیم. ما دیگه عادی شده بود واسمون، اینقدر ما رو گرفته بودن آزاد کرده بودیم. یه اسم فامیل میدادیم تا آخر. بعد
هر وقت ما رو میگرفتن اسم فامیل اشتباه میگفتیم، چند تا خواهر برادر پیدا میکردیم از بدبختا مجردا، میمدیم بیرون بعد از 3 روز. ولی این هر چی تعریف میکنم بعد از 3-4 روزه، یعنی اینا یه هفته طول میکشید، این رفت و برگشت رو گرفتنمون یه هفته طول میکشید. من تو این چند وقت تقریبا من در این تقریبا 11 ماه که ترکیه بودم یه دونه فروشی کار میکردم به اسم رمضان، ترک بود. یه شریکی هم داشت به اسم، اون اسمش یادم نیست، اسمش فاتی بود. عکس اونجا که کار کردم میذارم اینجا، عکس اونجا. یه پسر افغانی هم اونجا کار میکرد، اون ترکیش خیلی خوب بود. بعد با یکی دوستان خودمون به اسم مرداد، الان انگلستانه، آرزوی موفقیت براش دارم، اونجا رفتیم معرفی شدیم به کار، اونجا با هم کار میکردیم. ما هر سری که میرفتیم رفت و برگشت کار میکردیم، دوتامون غیبمون میزد، 10 روز غیبمون میزد. اول حقوقی اونجا میگرفتیم 140 لیر بود. میرفتیم میومدیم گفت ها چه خبره، مسئله بازیه، بریم میایی، حقوقمون رو کرد 120 لیر. از بار یک ما بعد گیم میزدیم میرفتیم 100 لیر. بار دوم، بار طبق نزدیک 7-8 بار گیم که زدیم رفتیم اومدیم، گفت که من دیگه شما رو نمیخوام. مرداد که رفت کاری دیگه، من دیگه اومدم بهش گفتم کم به من بده، بخوره نمیری به ما بده. 140 لیر کجا؟ گفتم با 80 لیر 70 لیر من راضیم. گفت 80 لیر بهت میدم روزی 80 لیر، از ساعت 11 ظهر تا 1 شب، 13-14 ساعت سر کار. عرضم بزرگ شما که دیگه 80 لیر به من میداد تا 1-2 ماه من پیشش کار کردم دیگه. خبری از گیم نبود، دریا طوفانی شده بود اون موقع، به گیم نمیزد. گفت آقا بیایید میخوایم گیم بزنیم. آقا رفتیم یه گیم بزنیم، ما رو خواست با یه قاچاقبر دیگه ببره، ما رو برد توی خوابگاه، یه کامیون اومد ما رو سوار کرد. دیگه زیاد وقتتون رو نمیگیرم، حواس 8 ساعت 7 ساعت تو کامیون بودیم. رفتیم کنار جاده، گفت گیم لو رفته، ما رو پیاده کردن کنار جاده. شب تا صبح خوابیدیم کنار جاده، زنگ زدیم قاچاقبر یه ماشین برامون بفرست پولش میدیم. ما بلد نبودیم دیگه، هیچی بلد نبودیم. ماشین فرستاد سر منطقه، ای قاچاقبرا خودشون تاکسی دارن که پول میگیرن میارن. ما رو بردن دیگه، بردن خوابگاه. دیگه آخرین گیمی که خواستیم بریم، رفتم یک از تو رستوران ترکیه اومدم بیرون، رفتم یه رستوران افغانی پیدا کردم. به عنوان نظافتچی رفتم اونجا، ظرفا رو میشستم. گفت 120 لیر بهت میدم، ولی نظافت باید بکنی، ظرفا رو بعد با این بشوری، ظرفشویی اینا بعد بشوری. من باشه اوکی دیگه. یک هفته 10 روز اونجا کار کردم، گفت من ماهانه بهت پول میدم. گفتم من نه، من هفتگی پول میخوام، چون من ممکنه گیم بزنم برم. دیگه گفت تا ببینیم چی میشه، مشغول به کار شو فعلا تا ببینم چی کار میتونم بکنم. آقا ما رفتیم سر کار، سر یک هفته‌ای گفت که اون قاچاقبر گفت که بیاید سریع میخوایم گیم بزنیم. ما اومدیم تو خوابگاه، یک سه روز موندیم داخل خوابگاه. قبلش که بهت بگم که اونجا که خواستم بیام بیرون پول به من نمیداد، اون افغانه که رستوران داشت پول به من نمیداد. من گفتم ماهانه بهت میدم، پول بهت نمیدم. آقا من فکر کنم 2 ساعت موندم بالا سرش که زنگ بزنه به اون شریکش که ببین که هادی پول به هادی میده یا نه. گفت نه پول بهت نمیدم. گفتم آقا من یه هفته 10 روز پیشتون کار کردم، 120 لیر واسه من بدید، مثلا میشه مثلا 2000 لیر، مثلا من 700 لیر ازش گرفتم اومدم بیرون، 1300 لیر گفتم نمیخوام پولو، فقط بده من برم. چون گفتم پول خورده خوراک برای زن بچه‌م باشه توی چند روز که داخل اون خوابگاه هستیم. عرضم حضور شما که دیگه اون 700 لیر گرفتیم اومدیم تو خوابگاه، 3 روز موندیم اونجا. این گیمی که رد شدیم دیگه داره الان براتون تعریف میکنم. قاچاقبر همیشه میگن که ما کشتیامون 9 هم، موتورمون 9 همشون دروغ. 10 ساعت تو کامیون بودیم، سریع خلاصه میکنم که بشه. 10 ساعت تو کامیون بودیم، رفتیم بالا کوه، اومدیم پایین. یه نقطه دیگه اون موقع پلیس خریده بود که ما رد شدیم. با هزار زحمت 3-4 ساعت کنار ساحل بودیم. تقریبا 5-6 تا قایق 40 نفری سوار کردیم، 167 نفر بودیم. اون گیمی که ما اومدیم به ایتالیا رسیدیم. الان این گیمی داره تعریف میکنم، اون گیمی که ما رد شدیم. 167 نفر سوار لنج شدیم، حرکت کردیم. هی گفتیم خدایا این، چون 10 دقیقه 20 دقیقه اول خیلی مهمه از لب ساحل حرکت کنی که پلیس دنبالت نیفته. آقا 10 دقیقه شد 20 دقیقه،
1 ساعت 2 ساعت 3 ساعت 4 ساعت خبری نبود از پلیس. ما بودن باز شدن از خوشحالی. آقا حرکت کردیم 4 روز و 4 شب ما داخل مسیر بودیم، چون تا 2 روز اول اصلا حق نداریم بیایم بالا عرشه، چون میگه از ترکیه که میخوایم بیایم، از ترکیه بیایم پایین چنانکاله تا یونان دور بزنیم بیایم آبای آزاد 2 روز طول میکشه. ما 2 روز فقط پایین نشسته بودیم. اینا قایق هم انقدر بد بود، 167 نفر داخل فکر کنم 15 متر قایق بود. باز خداشو قایقاش فلزی بودن. آقا بعد از 4 روز حرکت کردن اومدیم، نمیدونستیم کجاییم، اومدیم توی منطقه آقا کشتی خاموش شد که روشن نشد. کشتی خاموش شد. 4 روز و 4 شب این لنچه روشن بود. روغن سوزی هم داشت دیگه، روغنش کلا بخار شده بود. بعد من کم برقکاری ماشین خورده بودم، برقکار ماشین بودم. یکی مکانیکی بلد بود، یکی مکانیک کشتی بود، یکی بالاخره هر 167 نفر بودیم دیگه، هر کی چیزی داشتیم بالاخره کمی کمک بدیم. آقا رفتیم پایین داخل موتورخونه دیدیم اصلا وحشتناکه. میخواد استارت بزنه اصلا کلا گازوئیل میپاچید رو اگزوز، رو مینیفول اون موتوره بخار میکرد. خدا رحم کرد به ما، تو 4 روز ما آتیش نگرفتیم تو دریا. این قاچاقبرا خیلی برنسا حروم زادن، جلیقه به آدم نمیدن. اگه کسی داخل دریا مرد او همه پول گیر خودش میومد. اصلا دلسوز کسی که نیستن. آقا رفتیم پایین داخل چند وقت که کشتیمون خراب بود، 8 ساعت کشتیمون خراب بود. اون لنچه دیدیم یه قایق لنچه اون ته ایستاده، مال مراکش بود یا مال مصر بود نمیدونم، ایستاده بود کنار که ما نریم سمت مرز مراکش و اینا. نیومد اصلا نزدیک نشد. ما 8 ساعت اونجا بودیم، 8 ساعت اونجا ایستاده بود، تکون نمیخورد. دیگه رفتیم آقا اون موتور رو انگولک کردیم. روغن هم نداشت، روغن تقریبا 5 6 تا روغن 20 لیتری داشت، همه ریخته بود تو روغنش همش بخار شده بود. اومدیم گازوئیل کشیدیم، گازوئیل ریخت داخل موتور به جای روغن. آقا اصلا چیز عجیبه، خدا رحم کرد ما. اصلا کلا تعریف میکنم خیلی خطرناک بود، اصلا وحشتناک بود. آقا روشن کردیم، حرکت کردیم از آبای آزاد. یه منطقه هست که جزء هیچ آبی نیست، یعنی هیچ کس میتونه کمکت نده، هیچ کس نمیتونه بیاد کمکت داخل آبای آزاد. آقا حرکت کردیم، روشن شد، یه استارت زد روشن شد، حرکت کردیم رفتیم. تقریبا یه 5 6 ساعت 7 ساعت نمیدونم 8 ساعت نمیدونم، موقع دیگه گوشی رو همه میگیرن، گوشی اصلا نداشتیم. آقا رفتیم اونجا حرکت کردیم سمت ایتالیا. آقا قایق خاموش شد که خاموش شد، دیگه روشن نشد. ما هم داخل اون قایق ایستاده بودیم، فکر میکردیم، یکی قرآن میخوند، یکی دعا میکرد، اصلا دعوا میکردن. غذا نبود، آبم نبود. آبا رو این چی میگن، این کسایی که با قاچاقبر بودن کوله پشتی رو گرفته بودن، همه رو گردن تو انبار خودشون، آبا و نوشابه همه رو خورده بودن. من چیکار کردم؟ من زرنگ کردم و کوله پشتی با خودم مرده بودم پشت کمرم. جام بد بود ولی خیلی به سودم بود. روغن همش تو سرم بود، یعنی روغن همش سرمون روغن بود، یعنی اون روغنی که رد میشد همش تو سر ما بود. بعد آب میزد تو کشتی آب شده بود، مثلا با موتور با پمپ آب خالی میکردن. آقا موتور دیگه روشن شد، رفتیم. بعد 7 8 ساعت کشتی خراب شد. یک شب ما داخل دریا بودیم، بدونستیم که 2 روز بعد طوفانه. اگر ما رو نجات ندن یا طوفان ما رو میکشه یا ازش دیگه بچه‌ها میمیرن، چون 2 روز ما آب نداشتیم اونجا. صبح شد دیگه همه بالا بودن دیگه، همه ناامید شده بودن. کمی نمبارین زد، آب چکچکی از اون دکل اون لنچه آب میومد. بچه آب زنگ زده میخوردن، آب بارون بود ولی زنگ زده بود، ولی خوبه، زبون خیس میکرد، خوب بود. بعضی بچه آب دریا میخوردن، آب نبود که. بعد گفتم یه کار بکنیم، 2 تا دور نگاه کردیم، 2 تا دور اون لنچه همش قایق این بود، لاستیک بود. لاستیکا رو آتیش زدیم تک تک، مثلا یه میله درست کرده بودیم، بسته بودیم، بردیم پشت قایق، تقریبا یه 3 4 متر فاصله داشت، 2 متر آتیش میزدیم، قایق آتیش می دود میکرد، کسی ما رو ببینه. کار خدا رو اینجا باید ببینید. اینجا آخرین لاستیک آتیش زدیم، دیدیم یه اینی داره میاد، یه کشتی
کانتینری بود بزرگ بود، اومد از ما فیلم گرفت، ما دیدیم تا فاصله ما 200 متر بود، دستکون دادیم فلان فلان کمک و اینا. دیگه کمی فیلم گرفت ارزم بزرگ کشتیه، ولی موند دمش کم مونده بود اونور، نیومد پیش ما، مونده بود تقریبا یه 500 متر اونورتر از ما. تو فیلم ها الان میذارم اینجا معلومه، فیلمایی که من گرفتم اینجا معلومه. زنگ زد آقا دیدیم بعد از 1-2 ساعت یه هواپیمای از دور داره میاد. اومد دور زد دورمون، اومد پایینتر خوب فیلماش عکساشو گرفت. هواپیما رفت، بعد از 1 ساعت 2 ساعت یه قایق تندرو اومد. رو دریا تندرو هوا داشت پرواز میکرد. اینقدر تند میومد. آقا خدا میکردیم که بعد از این همه اذیت شدن و این همه دردسر و بی‌آبی یونان نباشه، چون یونان بود واسه برمیگشتیم به کجا؟ به سمت میرفتیم یونان، بعد میرفتیم از استانبول، بعد پولامون همون میرفت. عرضم بزرگی که آقا دیدیم اومد یک کشتی بود، کشتی یه پرچم کوچولو ایتالیایی بالای زده بود. آقا یعنی داخل این 5 روز این 6 روز که ما دریا بودیم کل خستگیمون رفت. اصلا غیر قابل تصوره که من براتون تعریف میکنم. اصلا همه خوشحال بودیم، اصلا بی‌آبی تشنگی از اینا فراموش کنید. اینقدر بهمون خوب بود، یعنی برامون شیرین بود که اون قایق اومد. آقا دیگه ما رو سوار کرد. لحظه خداحافظی سنتو قایق خوبه. بعد از خدا رو شکر بعد از قایق مردی بود، بعد از 5 روز تو موتورخونه درمون سرویس بود، گازوئیل میداد نفسمون. بعد از 5 روز تلاش کوشش و همگی نفشه جنگی و گاز خر دریا نجات پیدا کردیم. چقدر کوچیک بود هادی کشتیه. نگاه 150 نفر کردن سوار کشتیه. باز خدا رو شکر سالم اومدیم. بعد 3 روز 5 روز ما آب نداشتیم، 5 روز داخل کشتیه، داخل 2 روز تو آب این بودیم. سلام به همگی. ما بعد از 2 روز تلاش گرسنگی سعید عزیز 3 روز بی آب در از 5 روز قسمت مجردی ها رو گشتی؟ همه رو گشته. قسمت و مجردی ها پسر گلم خانمم صبحان فیلمش انجام میذارم که ببینید. ما رو سوار کرد آقا، ما هم حرکت کردیم. بهمون اولی چند تا جلیقه داد که با بکنیم سرمون، تو نگو بخواد سرعت 200 تا 200 تا رو دریا تون بره، ما نمی‌دونیم چیه. آقا دیدیم یواشاش داره میره، اونو کردیم تنمون دیگه، در زدیم. خیلی سرد بود، بچه‌ها داشتن یخ می‌زدن. بچه‌ها رو بردیم داخل کابین، دو تا بچه‌ها بردیم داخل کابین، ما موندیم بیرون دیگه. همش نشستیم اون پلاستیک سرمون آب هم میومد سرمون، ولی خیس نمی‌شدیم، ولی خب پایینا همه خیس شده بود. اینو دا تعریف میکنم کی بود. دقیق 20 روز قبل از عید نوروز 1401 که ما اون قایق داشت ما میبرد. دیگه ما رسیدیم ایتالیا. قبلش که بریم ایتالیا آب به بچه‌ها داده بود بزنه، بچه‌ها که آب بخورن، یعنی گفت فلان نخورید تا نزدیک سال. نمیخواستن آب بدن دیگه، بچه‌ها تشنگی داشتن هلاک میشدن. دیگه ما رسیدیم نزدیک سال، بعد 2 ساعت رو دریا که رسیدیم تا ایتالیا. کجا ایتالیا؟ کروتونه، جنوب ایتالیا. ما رسیدیم اونجا. اینقدر فشار رو بچه‌ها بود که یه قلوب آب می‌خوردن، خود زن خودم بیهوش شد. با برانکات بردنش تا قسمتی دیگه. زن بچه‌های دیگه همه بیهوش شده بودن. ما تا 3 روز وقتی پامو گذاشتیم رو زمین بوس کردیم. یعنی موقعی که من تو دریا بودم اومدم دریا نگاه کردم، دورم سیاه، همش آب، هیچی، فاتح خودمون خونده بودیم. دیگه رسیدیم به خشکی، زمین بوسیدم، گفتم خدا رو شکر. ولی تا 3 روز ما بالا پایی میشدیم، یعنی مغزمون همش تو دریا بود دیگه، بالا پایی میشدیم تا 3 روز. تو خواب که میخوابیدیم باز اینطور میشدیم. خیلی باحال بود. دیگه ما تقریبا 3 روز داخل اونجا بودیم، داخل کمپ پیش ساخته بودیم. غذا بهمون میدادن، لباس، همه چی بهمون دادن. باز یه عکس خوشگل دارم اینجا میذارم ببینیدش. عکس از خوشحالی اینطوری کردیم اینجا. بعد از 3 روز اونجا بودیم، موقع کرونا بود دیگه، پاندمی کرونا بود. ما رو اصلا تو 3 روز که اونجا بودیم اثر انگشت گرفته بودن، عکس ازمون گرفتن که
کی هستید فامیل، بعد اونجا واقعی میگفتیم که ما کی هستیم، چون اگه دروغ میگفتیم واسمون خیلی بد میشد. دیگه ما رو بردن یه قسمتی دیگه، ما 40 روز داخل ایتالیا بودیم، ما رو بردن 14 روز اول قرنطینه کردن توی یک کانکس سربسته بود، تور 3 متر تور داشت، 2 تا دورش، ولی خیلی این داشت کانکس داشت. صبح چای میدادن، بعد دیگه نمیدادن تا فردا صبح. ما هم چای نپتون داشتیم، یکی بچه به اسم محمد بود، بچه این بود میان دعا بود فکر کنم. گفتم محمد ببریم سیما رو کولرها رو قطع کنیم، اونا که اضافیان قطع کنیم که چای درست کنم با آب جوش بخوریم. این چاقوی داشتیم از فرودگاه امام ایران، چاقوی پولمپیا بودن، نمیفهمیدن، مثلا رد آژیر میزنه نمیفهمیدن چیه، یعنی نگاه با پسر میگه چیه، گفت دستمنده. فرودگاه امام رد شدیم، اومدیم ترکیه رد شد، اومدیم ایتالیا نفهمید که این چاقوه پینی بود، میرفتن داخل هم دیگه معلوم نبود دیگه. اون چاقو به دردمون خورد، اومدیم داخل سیما رو میبریدیم، کوچولو میزدیم، میکردیم داخل جا نوشابه، جا آب اکونومیتی بهمون میدادن، آب میکردیم داخلش، سیم میکردم داخل آبه، میزدیم به برق، جوش میومد، چای نپتون میزدیم میخوردیم. خیلی جالب بود. یعنی ما 14 روز اونجا بودیم، بعد از 14 روز رفتیم توی از قرنطینه آزاد شدیم دیگه، آماده رفتن بودیم، ولی باز اجازه نمیدن، گفت بعد آمپول بزنید که آزادتون کنیم. آمپول به ما زده بودن، گفتم وایسی تا جوابش بیاد. دیگه آخر کرونا بود دیگه. ما تو اون 40 روز که اونجا بودیم رفتیم بلیط گرفتیم 130 یورو از جنوب ایتالیا تا میلان. رفتیم اونجا، رفتیم میلان، از میلان رفتیم تورین، همون سمت فرانسه میشه. میدونستیم که سمت مثلا بریانسون یه افرادی هستن که کمک مهاجرا میدن. ما رفتیم اونجا لباس زمستونی بهمون دادن، نمیدونستیم که الان ما از اینجا داریم میریم تو کوههای آلپ. لباس گفت هر چی تا میتونید گرم بپوشید. بعد لباس گرم بهمون دادن، یعنی انتخاب کردیم مثلا شماره پوتین و شماره لباس و کلاه و دستکش گرم. گفت شما اینجایید، فردا صبح ساعت 8 صبح پایین باشید، با اتوبوس بریم کجا؟ سمت سر مرز فرانسه. یه روستایی بود اسمش نمیدونم چیه، ولی اینجا شاید بذارم واسهتون که ببینم چه مرزی بوده، چه جایی بود. ما رو بردن اونجا، گفتن یه لوکیشن، یه اپی نصب کنید، اپ آفلاین نقشه بود. ما اون رو نصب کردیم، لوکیشن به ما داد، از این نقطه تا برسید به 6 ساعت پیاده روی دارید تو کوههای آلپ. ساعت 8 صبح ما رو پیاده کردن داخل روستا، گفتم باید برید کجا؟ برید توی غاریه، اونجا واسید تا شب، اگر روز برید پلیس فرانسه شما رو میگیره، باز برمیگردن همینجا که تو خوابگاه. آقا ما رفتیم تو تونل فیلماشو دارم اینجا واسهتون میذارم. ما در یه غاری در کوههای ایتالیا هستیم، معلوم نیست کدوم جهنم دره است دیگه، راهی که باید بریم دیگه. آدم خوار هست اینجا، معلوم نیست چی هست دیگه. اومدیم اینجا، اتاق داره، دستشویی هم داره، تو جالب. اینجا اتاق داره، دستشویی داره. من اینجا در تونلی هستیم، در میخوای بیایی؟ خب باس من تو کنم. اومدم. برو بیا سعی. وقتی تو تونل دیگه تا ساعت تقریبا زمستون بود دیگه، هوا تاریک شد. برج 4 اینجا باز سرده، الان باز اول سرما. برج 4 دیگه رفتیم دیگه، ما رفتیم تو تونله دیگه، مونیم تا دم غروب دیگه. چند تا چوب اسکی هم اونجا بود، غذا بود، شام بود، خیلی خوب بود اونجا، همه چی داشت داخل اون تونله. یه اتاقی که داشته بودن خیلی خوب بود دیگه. ما رفتیم شبش اومدیم بیرون، رفتیم سمت پیاده روی، رفتیم سمت کوههای آلپ. به ما گفتن که ما چون بهشون گفتیم زن بچه بامونه، اگه میتونید به ما کمک بدید، اذیت نشیم، مثلا راه خوبی به ما بدید که ما زودتر برسیم. مجردان رو میفرستادن یه جای دیگه، از سمت مجردان میرفتن، اون از اون ور میرفت مطلع، از این ور میرفتن.
بعد ما که از اون غار اومدیم بیرون نزدیک 12 نفر بودیم. تقریبا 2 تا بچهای خودم بودن، یکی بچه دیگه بود، 3 تا بچه، 11 نفر آدم بودیم. من شده بودم با یکی بچه‌ها شده بودیم سردسته اون نقشه خونی. 3 نفر بودیم دیگه. بزرگه که نقشه خونی بلد بودیم. یه هم فکری کردیم گفتیم از این ور بریم از اون ور بریم. یکی بچه گفت نه از این وره، من گفتم نه از این وره. من گفتم بچه شما بیا پشت سر من، گفتم سعید تو از این ور برو. آقا سعید از این ور رفت تا اینجا تو برفا. دیگه آوردیمش بیرون، گفت هادی بالا غلط کردم، من دیگه پشت سر تو میام. دیگه پشت سر ما رفتیم به پیست اسکی بود. تو نگو پیست اسکی نیست، اونا پلیسای مرزی فرانسه با اینا موتورا اسکی راه میرن. ما قایم شده بودیم، هر چند دقیقه وقت گرفته بودیم که مثلا هر 10 دقیقه یه پلیس رد میشه میره میاد. وقت داشتیم 10 دقیقه سری این سر بالایی بود، اینطوری خیلی خطرناک. تو 10 دقیقه واسه این سر بالایی میرفتیم بالا. دیگه بودو که نه، ولی خب به زور اینطور میرفتیم بالا. خیلی سر بالای شدیدی بود. رسیدیم بالا، اومدیم بالا تپه. بعد 2 نفر اومد گفت هلو. گفتیم بچه پلیس فرانسه است، محل نذارید برید. تو خب کردیم رفتیم هلو. بعد یکیشون گفت سلام. یکی بود فارسی بلد بود، ایتالیایی بود، فرانسوی بود، ایتالیایی بلد بود. چی میگن؟ یکی بود ایتالیایی بود، فرانسوی بلد بود و کمی فارسی بلد بود. سلام علیک میگه. گفت سلام. گفت منم اسمش سارا بود. دیگه ما رو برد کنار یه درختایی بود، همش برف بود دیگه اونجا، کوه آلپ همش برف بود. بعد 11 نفر اونجا بودیم دیگه، اونا هم 4 نفر اومده بودن، 2 تا مرد بودن 2 تا زن. برامون چای آورده بودن، کافی آوردن، بسکوت آورده بودن. ما حقیقت ترسیدیم، گفتیم خدایا توی برفا داخل چایی مثلا بیهوش کننده نباشه ما رو بکشن، خدا نکرده بلای سرمون بیارن. و به بچه‌ها گفتم بچه‌ها شما من خورده بودم، گفتم شما نخورید، اگه ما بیهوش شدیم هوامون داشته باشید. گفت باشه ما نمیخوریم. دیگه خوردیم، خدا رو شکر بلای سرمون نیومد. گفت ما با شما رو دسته‌بندی کنیم، از مرز ایتالیا رد کنیم به سمت فرانسه. بعد بچه‌ها با هم مشورت کردیم، گفتیم که نه ما می‌خوایم با هم رد بشیم. خب گفت می‌خوای با هم رد بشیم که بعد صبر کنید. یکیشون رفت بعد از چند دقیقه نیم ساعت تلفن زنگ زد بهش گفت بیایید. رفتیم 1-2 ساعت پیاده روی کردیم، رسیدیم به از زیر جا پلیسا رد شدیم. پلیسا زیر دستمون پامون بودن ولی کسی داخل اون کلاکسه نبود، اومده بودن گشت زنی. ما رو بردن توی روستایی. بعد از 2 ساعت پیاده روی دیدم 3 تا ماشین 4 تا ماشین اونجا بود، آماده بودن که ما رو بیارن از اون روستا ببرن تا اون خوابگاهی که داخل بریانسون فرانسه است. میدونستم ما چند نفریم، اندازه نفرات ماشین آورده بودن، 4 تا ماشین بودیم دیگه. آقا سوار شدیم رفتیم اونجا، جاتون خیلی خوب. رفتیم اونجا، جای خیلی خوبی بود. 3 روز باز اونجا بودیم. بهمون انقدر میرسیدن، غذا بود، میز بیلیارد بود، تلویزیون بود، غذا بود، همه چی بود. لباس بهمون دادن، خوشتیپمون کردن. گفت ولی پول بلیتتون رو باید خودتون بدید. من پول بلیتی دادیم، از بریانسون مستقیم رفتیم به سمت پاریس. اون موقع 60 یورو بود. رفتیم پاریس. از پاریس رفتیم به سمت یه مرزی بود سمت آلمان بود، اونم 2-3 ساعت. تیکت اونم گرفتیم. رفتیم سمت مرز آلمان. بعد جالب اینجا بود، رسیدیم اونجا بلد نبودیم از اون دستگاه که تیکت میخرن، ما تیکت میخریدیم، مثلا سکه مینداختیم. بعد یه فرانسوی دیدم با یه موقع سیم کارت خریده بودیم، سیم کارت ایرانسل داشتم، واسمون از ایران داداشم واسم اینترنت میزد، ایرانسل رو شارژ میکرد. بعد بهش گفتم که من میخوام تیکت بخرم، میخوام برم آلمان. بیا. خودش بنده خدا اومد 4 تا تیکت واسه ما خرید. اون موقع شد 8 یورو. تیکت خرید، سوار مترو شدیم، خواستیم پول بهش بدم، گفت پول نگرفت. خیلی یعنی اون تو خاطراتم که اون زن فرانسوی پول از من نگرفت واسه تیکتش. دیگه ما سوار گفت برید طبقه پایین. رفتیم پایین، سوار مترو شدیم، از شهر مرزی فرانسه به سمت مرزی آلمان رسیدیم. گفتیم بچه‌ها الان وارد آلمان شدیم. نمی‌دونید که مرزها همه مثل همن. ما موقع نمی‌دونستیم ولی خیلی خوشحال شدیم. گفتیم این مرزم رد کردیم، مثل مرز ایتالیا به فرانسه. ما همش مرز اومدیم دیگه وارد شدیم، رفتیم یه جایی ایستادیم، زنگ زدیم یکی بچه‌ها، ما نیتمون بود که بریم سمت سوئد.
زنگ زدیم به یکی بچه ها سوئد، گفتیم ما الان فلانجا هستیم، اگه میتونی برام تیکت بخر. من عکس پاسپورتام هم داشتم داخل گوشی. دیگه واسمون 274 یورو تیکت خرید. ما سوار قطار شدیم، از جنوب آلمان اومدیم به سمت روستوک، یعنی از شمال، از جنوب به شمال اومدیم به ترمینال چی میگن هوتبانوف روستوک. اونجا اینترنت داشتیم، زنگ زدیم باز بهش گفتیم که ما میخوایم بریم سمت سوئد، چطور باید بریم؟ گفت برید به کشتی‌ها کنار ساحل روستوک. رفتیم اونجا، دقیقاً 4/2/4/2022 بود که ما رسیدیم به کنار ساحل روستوک. بعد دیدیم همه قد بلند، چشا آبی خوشگل. بعد ما 4 نفر ایستادیم کنار، کلاه سرمون، کلاه و همه چی دستمون، سردمون بود دیگه، اول تابستون بود، بازم سرد بود، واسه ما سرد بود دیگه. ولی اونا خودشون با آستین کوتاه با کاپشن ولی معمولی بودن دیگه. پلیس از دور ما رو میدید، از دور اومد گفت ببینم پاسپورت‌های شما رو ببینم، میتونم ببینم؟ ما نمیفهمیم، آلمانی بود اصلا نمیفهمیدیم. من میگه پاسپورت. یه گفتم پاسپورت ما نداریم، پاسپورتمون تو داخل سوئد مونده انجا، داخل هتل سوئد مونده انجا. ما نیستیم، بعد پاسپورت باشه دیگه. گفت ولی پاسپورت با تو نیست، بلند شو برید. عکس نشونش دادم، عکس پاسپورت. گفت نه اینا قبول نیستن، اصلش باید به ما بدید. دیگه ما رو بردن داخل اداره پلیس، عکسو از چشام عکس گرفتن، قدمون رو، بعد 10 تا انگشت رو از انگشت گرفتن و دور تا دور عکس ازمون گرفتن. خیلی واسمون جالب بود، عکس اصلا مثل که زندانی گرفته بودن. من دلم روشن بود، دلم خوشحال بود که ما داخل آلمان موندیم. ولی خانمم گریه میکرد که نشد که ما بریم سمت سوئد، چون اصلا فکرمون سمت آلمان نبود. باز خدا رو شاکرم که ما سوئد نرفتیم، چون میدونستیم سوئد، اومدیم داخل کمپا فهمیدیم که سوئد خیلی بده، از لحاظ پناهندگی قبولی اصلا نمیده. دیگه اصلا انگشت از ما گرفتن، یه نامه به ما دادن، گفتن باید تا 3 روز وقت داری خودتو معرفی کنی به کمپ شورین. ما هم نمیدونستیم دیگه، سوار قطار شدیم، به خیالمون که با این کاغذه بهمون این میدن، چیش میگن، تیکت و رایگان میدن. عوضی‌ها چیکار کردن؟ فهمیدن که من 280 تا پول دارم، 280 یورو پول داشتم، گذاشته بودم واسه دوستم که بریم سوئد بهش بدم برای تیکت که واسمون خریده بود. گفت نه شما پول دارید، بعد خودتون تیکت بخرید. ما گفتیم یا شانس یا اقبال دیگه. سوار شدیم، پلیس قطار اومد، گفتیم ما میخوایم بریم کمپ، پولم نداریم. گفت پول ندارید؟ خب چه بهتر که پول ندارید. 2 تا 60 یورو ما رو جریمه کرد. 2 تا 60 یورو ما رو اولین جریمه آلمان شدیم. دیگه رسیدیم کمپ، آقا جریمه رو ندادیم تا موقع پرداخت شد. هر کاری کردیم که مثلا دولت پرداخت کنه، نتونستن پرداخت کنن. یعنی پرداخت نمی‌کردن، ما خودمون جریمه شدیم. اون جریمه رو دادیم شد 200 یورو، یعنی 120 یورو شد 200 یورو جریمه اون 2 تا تیکت که ما جریمه شدیم. دیگه رسیدیم به کمپ شورین. 20 روز شورین بودیم. بعد از 20 روز که شورین بودیم، رفتیم اینترویو راه دادیم که چرا از ایران خارج شدیم، از کجا اومدیم، کجا نیومدیم. گوشیامو زدن به اینترنت که بفهمن کجاییم، ایرانی هستیم یا نیستیم. بعد از 20 خورده روز ما رفتیم داخل یک کمپی داخل پریمابورگ گوتسورو، همین شهر کلاس. ما رو بردن اونجا 14 ماه من داخل کمپ بودیم. 14 ماه ما اونجا بودیم. خیلی بد بود. یه اتاق به ما داده بودن، 4 تخت داشت دیگه. اونجا هر روز دعوا، عربا با ترکا دعوا، ترکا با افغانا دعوا. چند وقت پیش دعوا شده بود، 2 تا افغانی همدیگه رو کشته بودن. یکیشون زده بود کلا تیکش کرده بود با چاقو. بعد دیگه بعد از 14 ماه خونه پیدا کردیم. اومدیم تو خونه. اینترویوی اصلیمون اومد، برج 7 سال 2024 بود. رفتیم اینترویو، خدا رو شکر قبول شدیم. بعد از اولین بار اینترویو رفتیم، قبول شدیم. بعد 40 روز قبولیم اومد.
خیلی خوشحال شدیم دیگه. تو خونه، الان تو خونه هستیم، 2 سال تو خونه دیگه. ولی باز دنبال شغل میگردم. 2-3 بار درخواست کار دادم، واسه کار رد شد چون زبانم انقدر خوب نیست. ولی خب مدرک فعلا A2 رو دارم، ولی خانمم کلاس B2 رو شروع کرد. بچه‌ها هم میرن مدرسه، خدا رو شکر زبانشون خیلی خوبه. بله این داستان مهاجرت من بود. امیدوارم که خستتون نکرده باشم و این ویدیو شاید به درتون برای سرگرمی بخوره، ولی به درد کسی خود نمیخوره. برای سرگرمی باز خوبه که بفهمه من چه گذشت بر من بر مهاجرتم. امیدوارم در زندگی همیشه موفق و تندرست و شاد باشید. امیدوار موفق. اگر از دیدن ویدیوی من خوشتون اومد لطفا منو ساب کنید و یک لایک کنید تا بهتر دیده بشه. اگه کسی سوالی هم داشت در مورد مهاجرت میتونم بهش کمک بدم. چه راه حلایی هست که راحت بتونن بدونه که من این دردسرا رو کشم، راحت بتونه بیاد آلمان واسه خودش زندگی درست کنه. فقط تو دایرکت به من بگید، من بهتون میگم راهنماییتون میکنم. امیدوارم همیشه شما دوست دار شما هادی.